دستورالعملی که یک عادت میشه براتون. دستور سیب زمینی آسان خوشمزه در 10 دقیقه. مواد لازم: سیب زمینی 3 عدد. ابتدا سیب زمینیمون رو پوست میگیریم و بعد با رنده درشت همشون رو رنده میکنیم. سیب زمینی های رنده شدهمون رو داخل آب میذاریم تا نشاسته اون خارج بشه. حالا آب سیب زمینی رو کامل میگیریم. همین روند رو ادامه میدیم تا تمام سیب زمینی هامون آبش گرفته بشه. پیاز 1 عدد. 1 عدد پیاز رو به قطعات کوچکتر تبدیل میکنیم و همه پیازمون رو خرد میکنیم. حالا پیازمون رو به سیب زمینی های آب گرفتمون اضافه میکنیم. مقدار نصف قاشق چای خوری نمک اضافه میکنیم. و به اندازه نصف قاشق چای خوری فلفل سیاه مجدد اضافه میکنیم. از سبزی خشک نعنا استفاده میکنیم که عطر و بوی نعنا واقعا بی‌نظیره. تخم مرغ 1 عدد و آرد 3 قاشق غذاخوری. حالا همه موادمون رو با هم مخلوط میکنیم. در طبق مقدار روغن میریزیم و بعد به اندازه 1 قاشق از موادمون برمیداریم و در طبقمون قرار میدیم. اجازه میدیم که 1 سمت این سیب زمینی ها پخته بشه. گوجه فرنگی 1 عدد. حالا 1 گوجه‌مون رو حلقه حلقه میکنیم. جعفری 20 گرم. جعفریمون هم کاملا خرد میکنیم. میتونیم به جای جعفری پیازچه هم استفاده کنیم، فرقی نداره، ولی خب جعفری خوشمزه تره. حالا سمت دوم سیب زمینی ها رو برمیگردونیم که پخته بشه و 1 لایه پنیر پیتزا روی هر کدوم از سیب زمینی هامون قرار میدیم. 1 گوجه حلقه شده، جعفری خرد شده، پنیر پیتزا، حالا مقداری نعنای خشک و در انتها فلفل قرمز که بسیار خوش تماش میکنه. در تابه رو میذاریم و اجازه میدیم 5 دقیقه بگذره. بعد از 5 دقیقه در تابه رو برمیداریم و غذای خوشمزه ما آماده است. میتونید سروش کنید. ای کاش میتونستم عطر خوشبوی این غذا رو به شما منتقل کنم. نوش جان، لذت ببرین از این غذای خوشمزه. یک دستورالعمل خوشمزه و آسان.
واقعا یکی از غذاهای خوشمزه و شیکه که میتونید هم برای خانواده و هم برای مهموناتون سرو کنید. شما فقط بافت این غذای خوشمزه رو ببینید چقدر شیکه. مطمئنم که عاشقش میشین. یک بار درست کنید و از اون لذتش رو ببرید. اگر هنوز عضو کار نشدین حتما مشترک بشین. خوشحال میشم شما رو ببینم. دوستان عزیزم، لایک کردن برای شما کاری سختی نیست، اما باعث میشه که من بسیار خوشحال بشم و این ویدیو در اختیار افراد بیشتری قرار بگیره. از اینکه همراه من بودیم و این ویدیو رو تماشا کردیم بسیار متشکرم. برای دیدار مجددمون با هم میتونید زنگوله رو روشن کنید که اولین نفر فیلم بعدی رو ببینید. دوستتون دارم.